گروه در تگ عرش الله جای میگیرد. یکمش اصحاب پرسیدند این 7 گروه کدام است ای رسول خدا؟ پیغمبر علیه السلام گفت که الامام العادل. من شما را یک چی مسئله را بیان میکنم. در هر جا لفظ مرد آمد زنم کوش است. در هر جا که در قرآن و در سنت لفظ مرد آمد زنم کوش است، مگر در بعضی جای استثناء پیغمبر علیه السلام استثناء کرده است. اینجا الامام العادل، سرداری عادل، فرق نداره ای رئیس جمهور سر کرده تا پدر و مادر، تا آدمی پسترین که در بالای خاندان سردار است، کسی که عادلی کنه در بین مثلا فرزنداش ظلم نکنه. همچنین که پیغمبر علیه السلام نشسته بود، یک صحابی اومد گفت که یا رسول الله شاهد باش که من در فلان فرزندم مال و ملک میتم. گفت که چند فرزند داری؟ گفت که 3-4 تا دارم. در دیگراش چی؟ گفت دیگراش دنه. گفت که از خدا بترس، من در ظلم شاهد نمیشم. اتقوا الله و عدلوا بین اولادکم. از خدا بترس، در بین فرزنداتون عادلی کنید. حتی محدثین کرام میگه که کسی یک فرزندش 2 بار بوسه کرد، یک تاش 1 بار بوسه کرد، در نزد الله جواب میگه هر دوشو برابر بوسه کن، هر دوشو برابر دوست بدار. یک دیگه که سر درآمد پول میاره گفته تعریف نکن، او بچه دلش خنک میشه. اوش زیادتر دوست بدار، او بچه‌م تو با برکتی. لیکن تاجیک امروز کدام بچه‌اش که پول بسیار داشته باشه او را تعریف تو نمیشی، خودت نمیشی. الله تعالی داده تو پدر شدی، این را دوست بدار. تعریفش که امروز یه روز آدمی خوب میشه. برای چی ما شما را پدر میگن؟ به خاطر فرزندان ما پدر میگن. مادر برای چی مادر میگن؟ به خاطر که فرزند داره. اگر الله سبحانه و تعالی ما شما را فرزند نتیه، رفته رادام یک ولد زینا را 4-5 هزار دلار ده بیاد دکومین کو پگه کلان شوه، همین زن تبا میگیره. این بچه بیگانه تا 5 بار 2 سال شیر نتیه فرزند شیده نمیتوند. وای خونی وای بیگانه، بوش بیگانه. الله داده خونه میدوریم. دادا جان گفته میدم فرزندامون. اینا کی داد؟ و ما بكم من نعمت فمن الله. الله میگه هر نعمتی که بنده در تو است من دادم. فرزند من دادم ترا، چشم رو من دادم، گوش شنوا، زبان شنوا، دست و پا من دادم. میخوری ای گلوت پایان میره، با حاجت خونه میری، من برای تو آسان کردم. چرا الله رو نشناسیم؟ نشینیم دیگه کس تعریف میکنیم. یک جا داشتم میگه شفی مزوره. گفتم بچم شفی مزوره. گو بابی شفی مزوره. گفتم بچم شفی مزوری زوره. گو بابی شفی تو که؟ گفتم شفی ما الله. شفی تو که؟ گو بابی شفی تو زور بوده. شفی ما هم قوری شفت میکنم، قوری خدا میکنم. او شفی ما چه شفی زوره؟ سبحان الله. برایم یکم امام عادل، کسی که سرداری خوب کنه، ظلم نکنه. ما کوتاه میگه. دویمش و شاب نشأ فی عبادت ربی. دویم جوانی که از ترس الله به زنا و به عرق به نکاح اسلامی رسیده. خود دختری که از خدا ترسیده کلان شده شوهر کرده به طاعت الله هم از دنیا میرد. انم در تگ سایه عرش الله جای میگیرد. دویمش و رجل قلبه معلق بالمساجد. مردی که مسجد دوست می‌دارد، در اینجا زن داخل نیست، برای که نماز زن در خانه بهتر است از نماز مسجد. اینجا در باری رفتهای مسجد زن داخل نیست، از دو تاشا داخل بود. سرداری خانه مادری باشه دختراش تربیت بکنه که یوکنه پوشانه، ستر کنه. سبحان الله. بگو دختر جان آتت بیابرو نکو، از خدا بترس. پگه الله میپرسه کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. پگه پدرم جواب میگه، مادرم در نزد الله جواب میگه ای فرزنداش. خب چهارمش و رجلان تحابا فی الله. شاهد ما نمی است. دو مردی که یکدیگر تا دوستی میکنند، اجتماع علی و تفرق علی، به خاطر الله دوست میداریشه. اگر کسی ما زفرجان که دوست بدارم، واسه دوست میدارم، برای می اومدم در روش میگم که زفرجان ما ترا به خاطر الله دوست میدارم. سنته که انی احبک فی الله، ما ترا به خاطر الله دوست میدارم. باید آشکار کنی طرف که دوست بداری، در روش بگو که ما ترا به خاطر الله دوست میدارم. لیکن دیگر کسا گفت نمیگیره، نماز نمیخونه، روزه نمیگیره، زیناکار نمیشه، ما ترا به خاطر الله بعد میبینم، خونت نمیرم، خاطر رفت آمد نمیکنم. دوستی مانم به خاطر الله باشه، جدایی هم به خاطر الله باشد. الحب لله و البغض فی الله. یعنی ولا برای در بین مسلمان ها باشه. یک کسی میبینی مسلمانه گپ تا میگیره، گپی خدا رسول میگیره، او را دوست بدار. یک کسی میبینی که پسر نمیکنه،
کمبغل بود آزی بایشیده. تاجیک مردم باور که اگر آپل بگیره قطعی همسرش کاری میشه، اگر لکسوس بگیره قطعی پادیس کاری میشه، لانکروزر بگیره میگه دوشنبه در چنین آدم نیست که قطعی ما برابر باشه. او میگه مسکو قطعی باید ما چخچخ کنیم. استغفر الله العظیم و اتوب الیه. سبحان الله. پیغمبر علیه السلام چی گفت؟ و ما تواضع احد لله الا رفعه الله. کسی تواضع کند خش پس بگیرد الله بلندش میکند. کسی فوکش چخ کرد کبر کرد الله نابودش میکند. الله متکبر است، هیچ کس پسند نمیکند. هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. الله میگه من خالقی هستم، من متکبرم. اگر تو بنده کبر کردی تو را نابود میکنم، تو را بی آبرو میکنم. دوستی مانم به خاطر الله باشه، جدا شویم به خاطر الله باشه. سبحان الله. پنجمش و رجل دعته امرأة ذات منصب و جمال فیقول اینی اخاف الله رب العالمین. یک مرد زیبا، جوانی زیبا پولدار در کوچه شهر رفته است، دختر من میکنه، میگه دختری خاله چی خدمت؟ میگه بیا من رستوران بر قدیم زینا کن. این چی میگه؟ اگر بگو که کرنویروسی ویچ سپیدی الله سبحانه و تعالی میگه زیناکار بنویسید. یا ایمن نترسید، نگفت که اینی اخاف الله رب العالمین، من از خدا میترسم. نگفت رنگی تو خواهر دارم، نگفت رنگی تو اپا دارم، نگفت رنگی تو مادر دارم، نگفت رنگی تو خاله دارم، نگفت رنگی تو عمه دارم، نگفت. گفت که کرنویروس ازی ممکن نیست، ازی ویچ سپید ممکن نیست. الله میگه زیناکار بنویسید. یا ایمن نترسید. اگر میگو که من از خدا میترسم، الله سبحانه و تعالی چی میگه؟ ایرا در گروه بنویسید که در روز محشر در زیر سایه عرش جای میگیرد. در سایه عرش جای میگیرد. انمی مرد زیبایی که چی میگه؟ اینی اخاف الله، من از خدا میترسم، خدا من نگه داره. این ربک لبالمرصاد. الله من نظارت داره، الله من نظارت داره، الله من نگاه داره. سبحان الله. لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر. الله مثل مانند نداره، الله شنواست، الله بیناست، الله میبینه. انمی جوانی که بگو که من از خدا میترسم، در تگ سایه عرش الله جای میگیرد. و ششمش تصدق فاخفى ما تنفق یمینه. مرد صدقات میتید در راه الله و دست راستش حتی دست چپش خبردار نمیشه که دست راست چی داده. سبحان الله. چیزی که صدقات دادیم ایماست، چیزی که جمع کرده ایما نیست. خوردی پوشیدی صدقات کردی ای خودمون است، لیکن جمع کردگی دیگه کس میخورد.